وكفى والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله خالقنا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وفي رواية آخر: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل الأعمال أفلا نجاهد؟ فقال: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. امروز موضوعی که مختصراً میخوام برای شما بیان بکنم موضوع حج هست. حجاج مبعد مشرف شدند به حرمین شریفین و بعضی در حال رفتن و پرواز هستند که در این روزها و در روزهای آینده که ذوالحجه نزدیک است که به مکه مکرمه مشرف به حج بیت الله بشوند. روایت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما است که بنای اسلام بر 5 چیز هست. یکی شهادت ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله هست. دوم اقامه نماز هست. سوم دادن زکات هست. چهارم حج بیت الله هست و پنجم روزه ماه مبارک رمضان هست. و حدیث دیگری که در اینجا خواندم که روایت ابو هریره بود، فرمودند که سئل النبی، حضرت رسول الله سوال شدند که ای العمل افضل، کدام عمل افضل ترین اعمال هست؟ فرمودند ایمان بالله و رسوله، ایمان به خدا و رسولش. دوباره گفته شد که بعد از اون کدام؟ گفت الجهاد فی سبیل الله، جهاد در راه خدا. دوباره گفته شد ثم ماذا؟ بعد از اون کدام؟ گفت که قال حج مبرور، حج که مقبول هست. حج که مقبول بشود جزای بغیر از بهشت ندارد. الان حج احکام دارد. آیه که به حضور شما تلاوت شد آیه 97 سوره آل عمران هست. خداوند می فرمایند ولله علی الناس حج البیت، برای خدا بر سر انسانها قصد بیت الله هست. من استطاع الیه سبیلا، کسی که توان داشته باشد. توان اندازه رفت و برگشت که الان کرایه هواپیما و کرایه خانه و اینا در مکه و مدینه هستند که تقریبا الان کسی که آزادم برود من 300 میلیون
تمام می شود. و همچنین خرجی زن و بچه ایش که بر اون لازم هستند باید بگذارد. زاد و راحله و خرجی اون کسانی که تحت عائلهش هستند، حج بر این شخص فرض می شود. و می فرماید و من کفر، کسی که ناشکری کرد به حج نرفت، فإن الله غنی عن العالمین، خدا غنی هست از این عالمین. نه خداوند نیاز به حج ما ندارد، نیاز به نماز ما ندارد، نیاز به روزه ما ندارد، نیاز به زکات ما ندارد، نیاز به صدقات و اون اعمال ما ندارد. ما خود ما نیازمندیم که برای خود توشه جلوتر بفرستیم. و در ضمن امین آیه که در سوره مؤمنون هست و همچنین آیه که در آخر سوره منافقون میگن دو کس در وقت مرگ حسرت میخورند و از خدا مهلت میخواند و میگویند که ما را بگذارید که این دو عملی که در اونا کوتاهی کردیم اونا را انجام بدهیم. یکی ادای زکات، دوم ادای حج. قال رب ارجعون، ای خدای ما را برگردان. رب ارجعون، ای رب من برگردان. لعلی عمل صالحا فیما ترکت، شاید من عمل صالح بکنم در اون چیزی که ترک کردم، از دست من فوت شده اند. یکی ادای زکات و دوم ادای حج. عبدالله ابن عباس گفتند که این درباره کفار است. قال رب ارجعون، شما درباره مسلمانان این آیه را میخوانید. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمودند که من برای شما از قرآن ثابت میکنم که مسلمانان هم در وقت مردن تقاضای اعاده دنیا را میکنند یا میگویند ما را بگذارید تا عمل صالح بکنیم. خداوند خطاب میکنند در رکوع دوم سوره منافقون: یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله، ای کسانی که ایمان آورده اید شما را غافل نکند مال و اولاد شما زیاد خدا. و من یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون، هر کسی که این کار را داشته باشد، یعنی از مال و اولادش اون را از یاد خدا، از ذکر خدا، از نماز، از دین، از زکات، از حج، از اعمال صالح غافلش بکند، فاولئک هم الخاسرون. باز خداوند که میفرمایند که وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت، قبل از اینکه مرگ برای سراغ شما بیاد انفاق بکنید، در راه خدا هزینه بکنید، در راه خیر هزینه بکنید، برای اینکه وقتی که مرگ آمد این شخص تمنا میکند، این مرده آرزو میکند، این کسی که محتضر هست در حال سکرات موت است آرزو میکند و میگوید رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق و اکن من الصالحین، خدای چرا ما را تأخیر نداده تا مدت کمی، فاصدق هرچی دارم در راه شما میدهم و اکن من الصالحین، از انسانهای صالح میشوند. خداوند میفرمایند که ولا یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون، هرگز تأخیر نمیدهد خدای متعال اون نفسی که اجلش آمده، والله خبیر بما تعملون، خداوند از اعمال شما خبر دارد. هزارها ساعت، هزارها مدت و روز به اختیار شما بود، به فکر عمل نشدید، حالان که آخرین لحظه زندگی است. در اینجا رب ارجعون میگویی، لولا اخرتنی الی اجل قریب میگویی. ولا تحین مناص، الان دیگه جای خلاصی نیست، الان فرصت ها از دست رفتن. اون زمان که فرصت داشته در غفلت بوده، الان که دنبال فرصت میگرده فرصت برای شما نیست. و من مختصرا برای حجاج گرامی
شاید این صدای من به اونا برسد. میگم اقسام حج 3 تا هستند. یکی حج افراده. حج افراد همون است که حاجی فقط در وقت احرام بستن به طرف خانه کعبه نیت حج را می کند، می رود اونجا طواف قدوم را انجام می دهد، بعدا در احرام هست تا روز دوم. روز دوم جمره را که زد بعد اون از احرام خارج می شود. این حج افراده. دوم حج تمتع هست. حج تمتع این است که این حاجی از میقات نیت عمره را می کند. وقتی که به مکه مکرمه رسید 7 شب طواف می کند، سعی صفا مروه می کند و از احرام خارج می شود. بعدا تا روز 7 و 8 آزاد هست که همونطوری طواف بکند در مکه مکرمه باشد. از روز 7 و 8 دوباره احرام می بندند از همون داخل شهر مکه و می روند یوم الترویه، همون روزه که آب می گیرند و شترهای خود را آب می دادند، می روند به منا. شب 9 در منا هستند، روز 9 به عرفه هستند. بعد از غروب آفتاب از عرفه بر می گردند، شب 10 به مزدلفه هستند و روز 10 دوباره به طرف منا میان. وقتی که به منا آمدند، برای اون کسانی که حج تمتع یا حج قران دارند 4 عمل لازم هست. یک، همون شیطان بزرگ را، یک شیطان را میزنند که همون جمرة العقبه یا همون شیطان بزرگ هست. ابسنگ اون را که زدند، حاجیایی که حج افراد دارند از احرام خارج می شوند، اما حاجیایی که حج تمتع و حج قران دارند اونا از احرام خارج نمی شوند. باید بروند اون هدیه، همون قربانی خود را بکشند. وقتی که اون کشته شد بعد از احرام خارج می شوند و بعد طواف زیارته. اول زدن سنگ به شیطان هست، دوم قربانی هست و سوم خروج از احرام هست و چهارم طواف زیارته. این 4 عمل در روز عید هستند و اعمالی که حجاج انجام میدهند همون گفتم که روز 7 یا همون روز 8 غروب 8 به منا می روند، شب در منا هستند، شب 9 روز بعد به عرفه می روند و بعد پس دوباره از غروب آفتاب به بعد بر می گردند به مزدلفه و دوباره اعمال روز 10 که همون نهر می گویند همون 4 عمل هست. اول شیطان را می زنند، بعدا قربانی می کشند و بعد از اون از احرام خارج می شوند و بعد طواف زیارت است که این طواف زیارت رکن حج. میگن رکن حج 2 عمل هستند، یکی استادن به عرفه که عرفه را باید بگیرند و دوم همون زدن شیطان هست. و البته احرام مرد با زن فرق می کند. برای زنها هر نوع لباس بپوشند اشکالی ندارد، همون لباس های عادی برای اونا احرام هستند. الان جراب به پا داشته باشند، کفش به پا داشته باشند، همون لباس عادی خود را می پوشند. اما احرام زن فقط در صورت خود را نباید بپوشند. صورتشان وقتی در احرام هستند باید صورتشان لخت باشد. و در کتابا میارند که خب بعضی هستند که نمیخوان نامارم چهره اونا را ببیند، بگویند که یک چیزی را اینجا بگذارند که فاصله از صورتشان داشته باشد و بعدا یک همونطوری روسری یا چیزی که جلوش دیده می شود روی اون بندازد تا صورتش هم کسی نبیند. اگر روسری را به صورت بکشند اون ناجایز هست. بله، این فرق مناسک مرد و زن با این هست که احرامش جدا هست، این احرامش جدا. بعض مسائل دیگه هم هستند که لبیک به صدای بلند نباید بگویند، در میان سعی صفا مروه نباید در میان اون میلین اخضرین بدوند. و دوباره از وقتی که از احرام خارج شد مردها سرای خود را می تراشند، اما برای خانم ها نیست که سر خود را بتراشد. موهای خود را جمع می کند، همه را بعداً به اندازه 1 ناخن تا جایی که من ناخن هست همون اندازه موهای خود را جمع کرد، باقی چی اونا را کوتاه می کند. این خروج زن از احرام است.
خب حالا جنایاتی که در وقت حج هستند اینا اعمالی هستند که مبتلا به تقریبا من یک خلاصه مناسک در سالهای گذشته که خودم رفتم مشرف شدم و به حجاج توضیح کردم دادم خیلی مفید هست. اون تقریبا 4 صفحه هستم اون که من نوشتم، در سایتم هست، اشاره گفتم در سایت بگذارید اون را. تقریبا 12 عمل را من اونجا به طور خلاصه، البته بیشترن 12 عمل مهم اونا جز جنایات هستند که بعضی از اون جنایات طوری هستند که شطور باید این حاجی بکشد، برای بعضی باید جنایت جریمه جنایتش گوسپندی هست و برای بعضی همونطوری صدقه هست. اونجا مفصلا در اون 12 موضوع را من نوشتم که خلاصه اعمال حج هستند و در سایت هست انشالله. اونجا حجاج در بگیرن اون را در گوشی هم شاید قرار بگیرن. ولی اینا اعمال حج بودن و به حجاجی که به حج بیت الله مشرف می شوند ما این سفر مبارک را به اونا تبریک می گوییم و این توصیه را من می کنم. همه جا شاید بازار باشد، همه جا جای استراحت باشد، اینکه چای و غذا بخورید و استراحت بکنید بخوابید همه جا هست، اما طواف خانه کعبه هیچ جا نیست. اولین عمل حاجی طواف خانه کعبه هست. در مسجد الحرام تحیت المسجد نیست، همین که رب باید طواف شروع بکند که طواف شرایط خاص دارد انشاءالله. برای مردها است که استباع بکنند، اون رمل میگویند که شانهای خود را مانند یک پالوان تکان بدن در 3 شوط اول و 4 شوط دیگر اونطوری به آرامش بروند. و حج بیت الله گفتم لذیذترین سفر عمر انسان هست، نه اونطوری که در سفر حج لذت هست درش سفری نیست. من زمانی که طلبه بودم اینا که هر سال به حج می رفتن، توانمند بودن هر سال به حج می رفتن، من اونا را ملامت می کردم به گمان خودم که اینا هر سال به حج نروند، همین پول را به فقرا و مساکین بدهند، یک جوانی که فقیر و مجرد اونا خانومی بدهند، اساس اون را فراهم بکنند. اما وقتی که خودم مشرف شدم این آیه را اونجا من تفسیرش را فهمیدم که و اذ جعلنا البیت مثابة للناس و امنا. این خانه کعبه جای رجوع مردم هست. هر کسی که خانه کعبه را دید وقتی که ودا می کند خوشترین وقتش در وقت دیدن خانه کعبه است. گمان می کند که من خواب می بینم، آیا در من کنار کعبه قرار گرفتم، آیا در من در مسجد الحرام هستم یا این خواب و خیالی هست. عزیزترین لحظه اون است که چشم انسان به بیت الله می افتد، از نزدیک خانه کعبه را می بینید. وقتی که می بینید بغیر از این که تکبیر بگویید الله اکبر، خدای عظمت این خانه را بیشتر بکن، عزتش را بیشتر بکن. اما اینجا هست که انسان وقت ودا گریه می کند و میگه خدایا این آخرین سفر من نباشد، بار بار من اینجا بیار، بار بار من مشرف بگرد. پس اینجا اون کسانی که ارسال به حج می روند ما نمیتوانیم ملامت بکنیم. شوق خانه کعبه و شوق حرمین شریفین این شوقی هست که هیچ کسی از زیارت خانه کعبه سیر نمی شود. و قرآن هم گفت و اذ جعلنا البیت مثابة للناس و امنا. این خانه جای امن هست. وقتی که حاجی احرام میبندند خداوند میفرمایند که شما که وقتی احرام بستید فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، در حج جدال نکنید، حرفهایی که خروج از اطاعت خدا هستند، اعمالی که خروج از اطاعت خدا هستند انجام ندهید و حتی با خانم خودتانم شوخی نکنید، چون در احرام هستید. همه مسائل زن و شوهری حرام می شوند. کسی نمیتواند خانم خود را به شهوت دست بزند، اینا ممنوع هستند.
ولا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. ولی یک مسئله هست که اونجا هر کسی در خانه کعبه برود و تظاهر بکند و مخالف خود را بکوبد، این هر چی چیزی درست می شود. هر کشوری مخالفین دارد. وقتی که اینا برن نه اونجا، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. جدال در حج نیست. این علیه اون شعار بداد، اون علیه این شعار بداد، این هر چه چیز درست میشد، در حالی که اونجا جای عطوفت هست، مهربانی هست، جای خوبی هست. یک حاجی که به اختیار برخورد میکنه باید استغفر الله بگوی، دست جلوش ببنده، از اون بخشش طلب بکنه، عفو بخشش طلب بکنه که ناهاگاه من به تو برخورد کردم، این عمد نبود، کاری نبود. هیچ کسی را نباید کسی آزار برساند، به کسی آزار بدهد. وقتی که آزار دادن یک حیوان جایز نیست، کندن یک گیاه حرام جایز نیست. اونجا باید همه چیز احترامش حفظ بشود. شکار را خدا حرام کرده، چیز مباح هست. ولا تقتلوا الصید و انتم حرم. از هر کسی مطابق سلیقه خودش شعار ندهد، مرگ بر فلان و زنده باد فلان اونجا نیست. همه ما باید با محبت و با دوستی اونجا با هم دیگر برخورد بکنیم. الفاظ مختلف، چهره‌ها مختلف، آداب مختلف، رنگها مختلف، کشورها مختلف، درخواستها مختلف. وقتی که به عرفات می روید، هر کسی به زبان خودش گریه می کند، دعا می کند، تضرع می کند. عجیب لذت دارد. خدایا این الفاظ مختلف را تو می دانی، این نیات مختلف را تو می دانی، این درخواسته های مختلف را تو هستی که جواب بدهی. و قال ربکم ادعونی استجب لکم. خدا هست که همه زبان ها را می داند. خدا هست که همه نیات را می داند. خدا هست که همه اعمال را می داند. بس انشاءالله که حجاج محترممون خلاصه مناسک در 4 صفحه من اینا را این سالهای متمادی که من مشرف شده ام، چه حج تمتع چه عمره، اینا را من تجربیاتی که داشتم و خود از کتاب‌های مختلف جمع کردم، اینا را در اونجا خلاصه ایشان نوشتم. انشاءالله اونجا حجاج محترم نگاه بکنن، در همون تلفنی همراه خودشانم انشاءالله قرار میگیرن. و مسئله ای که این هفته من میخوام بگویم، اولین مسئله ممانعت حج حضرت شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید حفظه الله و مولای محمد طیب ملازعی، فرزند برومند مولانا قمرالدین ملازعی که خطیب الامت ما اون را تعبیر می کردیم، پدرش را. مولانا قمرالدین زمانی که اون میخواست سخنرانی بکند می گفتن خطیب الامت. واقعا خطیب بود، سخنور بود. امام جمعه سابق ایران شهرباز که از دنیا رحلت کرد و رفتن، فرزندش مولانا محمد طیب را جانشینش قرار دادن. یک مصیبت اونم بود که از مسجدی که میخواست بسازد، چون مسجد قدیمیش خیلی کوچک بود، مردم جان می گرفتن، از اون ممانعت شد که هنوز هم همطوری بلا تکلیفه. نزدیک 4 میلیارد گفت اونجا ما هزینه کرده ایم در فونداسیون و غیرش، از اون ممانعت شد. الان همین روزا من خبر شدم که بیا که به حج می رود. حتی یکی از اونجا بود، من گفتم سلام مرا برسانی، بگوید در مراسم حج ما را فراموش نکنن، امت مسلمه را فراموش نکنن. و دیشب من خبر شدم که از سفر اونم ممانعت شده. من این ممانعت را یک فتح مبین معنوی برای این 2 بزرگوار می دانم. تکبیر! سال 6 هجرت میاد انسان میاد که رسول الله با 1500 نفر با بهترین یارانش رفتن
به حدیبیه 22 کیلومتر تا بیت مونده بود که مردم مکه که اون زمان هنوز مسلمان نبودند از پیغمبر جلوگیری کردند که پیغمبر از اون 22 کیلومتری کعبة الله برگشتند و اونجا قربانیای خود را کشتند و برگشتند. همه صحابه ناراحت، پیغمبر ناراحت. وقتی که برگشت الله ذوالجلال 29 آیه سوره فتح را نوشت و در ابتدا گفت انا فتحنا لك فتحا مبینا. و فتح مبینی بود، یعنی مظلومیت رسول الله، مظلومیت یاران رسول الله در اونجا مشخص شد که حتی نمیتوانند یک چیزی که مسلم بود چه در زمان جاهلیت و چه بعد از اسلام که هیچ کسی نمیتواند، حق ندارد که از راه خدا کسی را باز بدارد یا از زیارت خانه کعبه کسی را ممانعت بکند. تکبیر! پیغمبر برگشتند، اما خداوند گفت که اینا لیاقت میزبانی خانه کعبه را ندارند، حرم را ندارند. 2 سال بعد سال 8 هجرت خداوند پیغمبر را اجازه داد را بدون اینکه خون ریزی بشود، بدون اینکه کس به کس آزار برسد، خداوند خانه کعبه را و حرم را در بست در اختیار رسول الله قرار داد. تکبیر! و اون فتح تعبیر شد به فتح مبین. و صد از سبیل الله و صد از مسجد الحرام یک ظلم هست که از اون ظلم بزرگتری نیست. تکبیر! و من ازلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فی اسمه و سعی فی خرابها. هیچ کس ظالمتر از اون نیست که مساجد خدا را بروی مردم ببندد و کوشش میکند تا خراب بشوند. ممانعت از رفتن به مسجد یا بستن در مسجد یا ممانعت از حج یک ظلم خیلی بزرگی است. تکبیر! و این را بدانید که با این ممانعت محبوبیت مولانا، عزیز بودن مولانا، مظلومیت مولانا و خصوصا آل سنت مضاعف می شود. تکبیر! و همه جهانیان می دانند که آل سنت ایران در ایران چه وضعیتی دارند. تکبیر! امروز عصر انفجار اطلاعات و خبر هست. نمیتوانیم اینطوری تصور بکنیم که ما امروز کاری کردیم هیچ کس خبر نمی شود. زمان لنین و استالین سفری شده، بعد از 70 سال مجسمه های خود اونا را پایین کشیدند که شما چرا دین را، نماز را، مسجد را، باور خدایی را افیون می دانستید، مواد مخدر تصور می کردید. عصر اونا سفری شده، دوباره اونا بر نمی گردند. ظالمترین افراد امون عقیده‌ای بود که کمونیستا داشتند که از مسجد و از نماز و حتی از کلمه طیبه اگر کودک میخواند اون را میگفتند اینا کی به شما یاد داده، همون را مجازات میکردند. امروز اون زمان نیست و خصوصا علما محبوب میشوند با چنین کارها. جناب خورشید را با انگشت نمی شود گرفت. تکبیر! بعضی به تمسخر گفته بودم طی گذشته مولانا گفته ما
موشک درست نکنیم 6000 کیلومتر می روند، ما شکم این مردم را سیر بکنیم. از جنگ ستارگان نه امریکا فایده برد و نه شوروی صابر. این موشک‌ها را قبلا اونا ساخته بودن. جنگ ستارگان زمانی که ما نوجوان بودیم همیشه صحبت جنگ ستارگان و جنگ ستارگان. ما نمی‌دونیم جنگ ستارگان چی است. از مسکو میگفتن واشنگتن را با خاک یکسان میکنیم و از واشنگتن میگفتن مسکو را ما با خاک یکسان میکنیم. اگر 15 دقیقه ما جنگ اتمی بکنیم 1 سال خورشید دیده نمی شود، کل عالم ویران می شود. اونا اینطوری نیروی قوی خود را می دانستند و تجهیزات مخربی را تبلیغ می کردند، اما آخر به کجا رفت؟ بعد 2 جمله گورباچوف، میخائیل گورباچوف، خود شوروی از هم پاشید و ما 1/6 کره زمین را داشتیم، اما باور خدایی نداشتیم، شکست خوردیم. ما 1/6 کره زمین، بزرگترین ذخایر کره زمین را داشتیم و مردم ما سیر نشدند. آب نوشیدنی هم نداشتند، آب آشامیدنی هم نداشتند. من سال 71 بعد از فروپاشی شوروی کشورهای آسیای مناره گشتم، من آب شیری ندیدم، آب بیداشتی ندیدم. آبی که از اون طرف افغانستان داخل رودخانه از هزارها روستا و شهر رد می شد، اینجا از اون رودخانه این آب می خوردن. چون آب بیداشتی نبود، به غیر از چایی آبی اصلا 1 لیوان آب نبود که بخورن. چایی درست می کردند و چایی می خوردن. سر سفرهشان هم چایی بود، همیشه چایی. نه را جوش می دادن، گفت آلوده هستن. آب آشامدی نداشتن، من موشک می ساخت. مولانا گفته بود ما موشک 6000 کیلومتری درست نکنیم، شکم این مردم را سیر میکنیم. واضحه که نباید حرف اونا را انسان جواب داد، قابل جواب نیستن، چون بدون فکرند. مولای عبدالحمید به حج نرود، این پولی که به حج می رود شکم این گرسنگان را سیر بکند. 250 میلیون تا 300 میلیون سفر حجه. ما نفر 1 میلیون بدیم می شود 300 نفر 500,000 تومان بدیم که 500,000 امروز 2 مرغ نمیشه، می شود 600 نفر. اون ذخایر ایران را شما شکم این مردم را سیر بکنید، نه با 300 میلیون مولانا عبدالحمید که به حج می رود. تکبیر! اون گاز و نفت و مدائن که معادن زیر زمین که در اختیار ما هستند، 1 دام کره زمین را ما از نظر سرمایه در اختیار داریم. امروز ما برای زابل گریه می کردیم که آب ندارم. 600,000 نفر بی خانمان می شوند، آواره می شوند. این هفته صدای تهران هم در آمد. در تهران آب نیست، در شهرهای بزرگ آب نیست. این چی مدیریتیه؟ وجعلنا من الماء كل شيء حي، هر چیزی با آب زنده هست. وقتی که آب نباشد حیات هم نیست، زندگی هم نیست. به فکر آب مردم باشید، به فکر نان مردم باشید. یک روز سفر ما به کشورهایی هست که هیچ فایده برای ایران نداره. کشورهای امریکای لاتین، اون کمونیستای فقیر و بدبخت و بیچاره به غیر از ونزوئلا، دیگر همه کشورهای امریکای لاتین فقیرند. آیا ما با اونا رابطه داشته باشیم ملت ایران سیر می شود یا ایران آباد می شود؟ نه ملت سیر می شود، نه بود مسافتی که تا اونجا هست، همون کرایهش اینجا چندین برابر جنسی که از اونجا بیا. جنسی که از اینجا میفرستیم باید خیلی ارزان بدیم تا اونجا بر سر اونا گران تمام نشود. و ونزوئلا و کوبا و نیکاراگوئه که ما میریم رابطه برقرار میکنیم، چه فایده ای برای ایران دارد؟ نفتای ما در آبای آزاد سرگردان نشوند. این هم سایه ما خریدار نفت ما هستند.
افغانستان و پاکستان این همسایه شرقی ما خریدار نفت ما هستند، از اون قیمت بیشتر بینا بدهیم که هم نیاز این مسلمانان برطرف بشود و هم ما به خوبی جنس خود را اینجا صادر بکنیم. فرزندان ما برای 20 لیتر گازوئیل و برای 40 لیتر گازوئیل و برای 100 لیتر گازوئیل به گلوله بسته میشن، ماشینشان چپ میکنن، آتش میگیرن، میسوزن که ما جنازه اونا را تشخیص نمیدیم. با DNA باید بشناسیم که این جنازه کی است، اون جنازه کی است. چرا مردم چنین فقیرن؟ چرا چنین هستن؟ یکی که ماشینای شاست بلند وارد کرده بود، افراد وارد کرده بودن، بعد اون گفتن که این ماشینای شاست بلند و این ماشینا دیگه با 26 ما فرقی ندارن. خب فرقی ندارن چرا ماشین وارد میکنید؟ همینا خوبن دیگه. وقتی که پلیس راور میگوید ما عرابه مرگ برای مردم میسازیم، اینا فرق ندارن با اون ماشینا. بلانکروز اینا فرق ندارن. اگه ندارن چرا شما میگن عرابه مرگ؟ اینا را عرابه مرگ تعبیر میکنید. ما در اختیار مردم عرابه مرگ قرار میدهیم. 1/3 مرگ و میرها مربوط به تصادف جاده ها هستند. نه جاده درست درمانی داریم، نه ماشینی درست درمانی داریم. اگر ماشینی از خارج وارد بشود 10 برابر قیمتش گمرکش هست. توتایی که اینجا اون زمان 30 میلیون بود، ترکمنستان ما رفتم 3 میلیون بود. گفتن چرا اینجا 30 میلیون اینجا 3 میلیون؟ اونجا گمرک نمیگیرن. یعنی 10 برابر گمرک ما پول میگیرد. این پولا کجا میشن؟ مذاخیر زیرزمین ما کجا میشن؟ آیا با 300,000 تومان مولانا که به حج میرود ملت سیر میشود؟ ما میگم هر مولوی، هر حاجی که به حج میرود، کل حاجی ها را میگم بیا پولای خود را در اختیار دولت قرار بدهید تا این مردم دیگه داد و بیداد نکنند، کارمندان داد و بیداد نکنند، بازنشستگان داد و بیداد نکنند. من امروز میگم های کارمند دولتن، اونایی که بازنشستن مستحق زکاتن، بیچاره زکات برای اونا جایز است، چیزی ندارن. حقوقی که هزینه داروزشان نمیشدن چطوری زندگی میکنن؟ یک مهندس بود یک زمانی، این موهاش سفید شده بودن، ازدواج نکرده بود، با من خیلی دوست بودم، این طراح من حوزه علمیه من گفتم آقای مهندس چند تا فرزند داری؟ من ازدواج نکرده. گفتن چرا؟ و حقوقی که میگیرم آرایش زن نمیشه. همون آرایش زن من نمیشود که یک مرتبه همون را ببرد به آرایشگاه خانم ها. گفت آرایش یک مرتبهش نمیشود. اون از کجا ازدواج بکنه؟ مسکنش کجا؟ هزینهش کجا؟ اون کارمندان مسکین ترین، فقیر ترین انسان، یک عده خاص منافع برای خود دارند. و خدای متعال همه ما را توفیق عمل نیک بدهد. و بعضم هنوز وقت سفر باقی هست. مسئولین امر میگویم اینطوری سلیقه‌ای عمل نکنید. حج رفتن مولانا و علما و کسانی که شاخصند برای شما عزت و حیثیت هست در رفتن اونا، نه اینکه برای شما ضرر داشته باشد. من به شوخی میگویم حداقل مولانا 1 ماه بیشتر همونجا میروند، مشغول عبادتن، همین سر و صدایش از گردن شما کم میشود. هر هفته شما را برباد میکند. حق هم دارد که برباد کند. تکبیر! حداقل همین قدر تعقل داشته باشید که این اگر برود ساکت می شود. اونجا دیگر هفته نگاه نمی کنند که مولانا عبدالحمید امروز چه گفته. مشغول طواف است، مشغول زیارته. این به نفع شما هست، رفتنش به نفع شما هست، ضرری برای شما ندارد. حداقل من 1 ماه انشاءالله خدا
اون را سالم باقی برگرداند. شما بیایید از راه گفتمان، همونطور خودش میگوید، از راه دیپلماسی، از راه منطق بیایید جواب بدهید، نه که با نیزه جلوی مردم را بگیرید. حالا گفتم بحران آب را ما مدیریت بکنیم، بحران نان را مدیریت کنید، بحران درمان را. وزیر بهداشت ما اونجا میگوید که برای بیمارستان‌های های ونزوئلا و نیکاراگوئه و کوبا ما اینجا دارو میپرستیم، اینجا را مجهز میکنیم. عزیز من، نور چشم من، برای یک سرون 3 روز سرگردانن 4 برابر و 5 برابر و 10 برابر اون را میخرند. اینجا را مجهز کن، بیمارستان های ایران را مجهز کن، دارو را اینجا فراوان کن، نه نیکاراگوئه و نه اونجا به امریکای لاتین ما دارو ببریم. تکبیر! چراغی که نیاز خانه هست به مسجد حرام. اگر خدای نخواسته بنزین گران شد، غوغا چندین برابر می شود. بعد از این به بعد دوباره ما بگویم رحم الله الاولاغ والاسب والغاتره. اینا را بر رحم الله بگوییم. اونام علوفهشان گران شد، اما غاتری هم کسی نمیتواند نگاه دارد. اولاغ های ما را چین بردند و اونجا برای ما امر النساء صادر میکنه. در ایران اولاغی هم نمونده که الان به بعد اولاغی هم سوار بشویم نداریم. اسب به جای خود، غاتر به جای خود. دوباره برگردین به اون عصر قدیم که نیاز به بنزین نباشد دیگه. دوباره برگردید، هر کسی همون اولاغ خود را نگاه دارد، اسب خود را نگاه دارد. غاتره که والخیل والبغال والحمیر لترکبوها و زینه. خدا میگن که بله در خیل و اسب، بغال، غاتر، والحمیر اولاغ، بله والخیل والبغال والحمیر، خدا اینا را خلق کرده لترکبوها، اینا را سوار بشود و زینت شما هستند. در تفسیر کابلی گفته اولاغ ما که هست که خدا اون را زینت میگوید. میگه اگر حجاز به گرمی حجاز مکه بروی، اونجا خر بهترین نعمت. در حجاز خر نیست، خرجان هست. باید در حجاز خر نگویی، خرجان بگویی. در حجاز خر نیست، خرجان است. دوباره خرجان زنده بکنیم، اولاغ جان زنده بکنیم. اسب که خود تا قیامت پیشانیش نور دارد و جهاد دارد. دعا بکنیم خداوند تبارک و تعالی ما را همه را عقل و تعقل و انصاف نصیب بکند. و آخر دعوانا الحمدلله رب